برای اجرای دیوار برشی ها ابتدا باید بیایم نقشه موقعیت دیوارها رو نگاه کنیم. این نقشه که الان داری میبینید همون پلان موقعیت دیوار برشی و ستون هاست. اینجا نوشته لوکیشن پلان یا پلان موقعیت. همونطوری که میبینید جای ستون ها رو مشخص کرده. مثلا نوشته ستون C3 C4 C5 و جای دیوارها وال 1 معنی دیوار شماره 1، وال 2 3 4 و 5. هر کدوم از این دیوارها توی دو تا محور به طور مثال هستن. اینجا محور 3 و محور 4. پس ما این محورها رو هم چک میکنیم که محور 3 ستون 60 در 45 و محور 4 ستون 45 در 70. این ابعادی که نوشته مربوط به طبقه اول یا همون طبقه همکفه، یعنی اولین مقطعی که از روی فونداسیون شروع میشه. خب میخوایم جزئیات این دیوارها رو نگاه کنیم. این دیواره که میبینید دو مدلن. یه مدل مثل اینه که بهش میگیم دیوارهای یک طرفه، یعنی از این طرف به سمت دیوار همسایه منتهی میشه و فقط از سمت داخل قالب بندی میشن. خب اینا میشن دیوارهای یک طرفه. ولی دیوار مثل این یکی دیوار شماره 5 میشه دیوار دو طرفه، یعنی از هر دو سمت قالب بندی میکنیم و هر دو سمتش داخل خود پلان ساختمون قرار میگیره. حالا برای اینکه بریم جزئیات دیوارها رو نگاه کنیم باید به طور مثال این دیوار شماره 1 رو بریم توی نقشه دیوار شماره 1. خب میایم اینجا این دیوار شماره 1 نوشته وال 1. بعد الیویشن ویو داریم، یعنی نمایش ارتفاعی خود دیواره. اینجا گفته از روی فونداسیون که کد -2 هست تا روی طبقه بعدی مثلا مثبت 1 و 10. شما برید این دیوار برشی شماره 1 رو اجرا کنید و از جزئیات سکشن AA، اینجا همونجوری که میبینید نوشته C، یعنی ببینید سکشن AA اینجا آمده سکشن A و اینجا A رو زده، یعنی اینجا به صورت برش مشخص کرده سکشن رو. تیکنس هم داده 30 سانتی متر، یعنی ضخامت دیوار برشیمون 30 سانتی متره. در طبقه بعدی نوشته برین سکشن B رو نگاه کنید. اینجا سکشن B رو زده و در دو طبقه آخر گفته برین سکشن C رو نگاه کنید. یعنی این دو تا طبقه دیتیلش یا جزئیاتش دقیقاً عین همدیگه هستن. خب میریم تو قسمت سکشن های دیوار برشی. این نقشه سکشن دیوار برشی شماره 1 وال شماره 1. اینجا سکشن AA، BB و سکشن CC رو بهمون نشون داده. یعنی اگه ما خواستیم در طبقه همکف اجرا کنیم میایم سکشن AA رو نگاه میکنیم و در طبقه مثلا سوم و چهارم میایم دوتاشون سکشن CC رو اجرا میکنیم. به طور مثال اینجا سکشن AA رو مشخص کرده. دیوار برشی همونطور که میبینید محوراش هم مشخص کرده. این محور 3 و این محور 4. تو محور 3 ستون 45 در 60 در طبقه همکف، یعنی روی فونداسیون، و در محور 4 ستون 45 در 70. چرا اینو میگم؟ برای اینکه ممکنه در اجرا گاهی وقتا اشتباه کنن. ستون محور 4 رو جای ستون محور 3 اجرا کنن و 3 رو جای 4، یعنی این دیوار برشی رو برعکس اجرا کنن. پس حتما این موضوع مد نظر داشته باشید که در محور 3 دقیقاً کدوم سمت دیوار برشی قراره اجرا بشه. دیوارهای بعدی هم به همین صورت. این دیوار وال شماره 2، دیوار شماره 2 الیویشن ویو و سکشن ویو رو هر دو به همون نشون داده. اینجا محور 5 و اینجا محور 4 A نشون داده. سکشن ها مشخص شده است. این دیوار شماره 3 باز به همین صورت الیویشن ویو و سکشن ویو. دیوار شماره 4 و دیوار شماره 5. دیوار شماره 5 همون دیوار دو طرفه بود که بهتون توضیح دادم که قالب بندیش متفاوته. نکته دیگه که باید در قسمت پلان جانمایی دقت کنیم این دیوار برشیه. در این قسمت نوشته C1، یعنی این ستونش یه شماره گذاری داره، اما ستون دیگهش میبینید هیچ شماره کنارشون ننوشته. یعنی این ستونهای دیوار برشی که متصل به این دیواره میریم تو همون قسمت دیوارها و این همون اجرا کنیم. اما اینجا یه C1 نوشته. داستانش چیه؟ داستانش اینه که ما بریم تو قسمت ستونها، یعنی نقشه ستون رو نگاه کنیم و ستون C1 رو یه چکی بکنیم. خب میریم تو نقشه ستونها. این نقشه ستون هاست و ستون C1 این ستون C1 هست. در ستون C1 از روی همکف، یعنی -2 10 کد -2 10
تا طبقه آخر دیوار برشی اجرا میشه. توضیحش من بهمون نوشته که برید تو قسمت دیوار برشی و اون ستون متصل به دیوار برشی رو اونجا اجرا کنید. در طبقه خرپشته منتها دیوار برشی ادامه پیدا نمیکنه و ستون اجرا میشه، یعنی ستون به تنهایی ادامه همون ستون متصل شده به دیوار برشی است. برای همین این ستون C1 رو روی نقشه پلان نوشته که شما وقتی رسیدین به خرپشته دیگه شما ادامه اون ستون اینجوری اجرا میکنید، یعنی دیوار برشی و آرماتورهای انتظار در قسمت ستونش قرار داده بشه و آرماتورهای انتظار بره برای اجرای ستون شماره C1 در خرپشته. پس این نکته ها رو همیشه شما کنار نقشه برای خودتون یادداشت کنید، علامت گذاری کنید که زمانی که رسیدین مثلا به اجرای طبقه آخر این دیوار برشی به طور مثال این میلیگردهای اوورلپ رو فراموش نکنید. برمیگردیم تو قسمت دیوار برشی ها. اینجا اگه دقت کنید تو قسمت پلان دیوار برشی این دیوار برشیه وسط محور این ستون ها قرار گرفته، یعنی اینجا میبینه یه فاصله وجود داره با این انتهای پلان ما. خب میریم تو قسمت دیتیلاش. اینجا اگه دقت کنید دیوار برشی ما یه ضخامتی مشخص کرده میشه 30 سانتی متر و مقطع ستون متصل بهش این ور 45 این ور هم 45. یعنی اگه ما 30 رو از 45 کم کنیم میشه 15 و اگه 15 رو تقسیم بر 2 کنیم میشه 7.5 سانت. یعنی این قسمته بزرگتر کنم اینجا 7.5 سانت باید بیایم تو و این قسمت 7.5 سانت بیایم داخل. خب نکته‌ای که وجود داره و توی نقشه محاسباتی و نقشه‌های اجرایی بهش دقت نمی‌کنن اینه که این 7.5 سانت نمیشه با قالب‌های فلزی استانداردی که در بازار موجوده اجرا کرد. حدود 90% نقشه‌ها این موضوع رو ما می‌بینیم که محاسب یا کسی که نقشه اجرایی رو آماده کرده حالا دید اجرایی نداره موضوع و نقشه‌ای رو آماده می‌کنن که قابلیت اجرا نداره. چرا این موضوع رو به شما دارم میگم؟ به خاطر اینکه ما اینجا موقعی که می‌خوایم قالب بندی کنیم اینجا با یه قالب کنجی قرار بدیم. البته من تمام تجهیزات قالب بندی و روش کامل بعد از آرماتور گذاری کامل توضیح میدم. منتها برای شروع قبل از اینکه ما آرماتور گذاری رو شروع کنیم این نکته قالب بندی رو حتما یاد بگیرید. اینجا قالب بندی شروع میشه، میاد اینجا یه قالب کنج قرار میگیره، کنج بیرون و اینجا میاد کنج داخل. خب ما اینجا با 7.5 سانت بیایم داخل. میریم قالب بندی رو یه نگاه کنیم، قالب کنجی که میخوایم قرار بدیم.